الگوها رو که آماده کردیم روی پارچه میندازیم، زاپاس 1 سانت میذاریم، برش میزنیم و میریم برای مرحله دوخت. اولین مرحله از دوخت، اگر که کتتون جیب داره، دوختن جیب هاست. برای این کت من از جیب 2 فیلتاب نقابدار استفاده کردم که قبلا آموزش دوخت این مدل جیب رو بهتون دادم. لینک آموزش پایین قرار داره، ویدیو رو بالای صفحه هم مشاهده میکنید، لینکش بالا قرار داره. خب مرحله بعدی دوختن یقه و سجاف یقه است. ببینید ما برای این کد 1 سجاف در نظر گرفتیم و برش زدیم. نکته مهمی که موقع برش الگو روی پارچه باید رعایت بکنیم اینه که موقعی که میخوایم الگو رو برش بزنیم، قسمت دال یقه هم در تنه اصلی و هم در سجاف رو نباید خالی کنیم. قبل از اون یادمون باشه که قسمت سجاف حتما باید لایه شده باشه. من دوست داشتم قسمت جلوی کت هم لایه کوبی بشه. این دیگه سلیقه من همیشه در تمام مانتویی که یک مقدار حالت کتی داره، قسمت جلو رو بسته به جنس پارچم یا لایه هری یا لایه پرشین میزنم. الان من این کت رو لایه هری برای قسمت جلو فقط زدم و سجاف هم که طبق معمول همیشه باید لایه شده باشن. حالا موقع برش، موقعی که میخواین الگو رو روی پارچه بندازین، دال یقتون رو خالی نکنید. از این قسمت جلو 1 سانت فاصله گذاشتم، اینجا هم 1 سانت فاصله گذاشتم و به فرم هلال به این صورت اینجا رو به همدیگه وصل کردم. ببینید داخل دال پره، اینجا هم داخل دال پره، چون که میخوام دالم رو تمیز در بیارم. اگر که الان خالیش کنم دوختش مقدار مشکل میشه. خب حالا لباس رو به رو میکنم، بالا تنه رو به رو میکنم، سجاف رو روی بالا تنه میذارم، رو به رو باید قرار بگیره. نکته مهمی که موقع فیکس کردن سجاف به بالا تنه باید رعایت کنم اینه که ممکنه موقع برش حالا یک مقدار این سجاف هم دقیقاً هم اندازه با تنم در نیامده باشه. نباید این رو به زور بکشم تا بتونم اینها رو با هم دیگه فیکس کنم. یک سری نقاط رو به عنوان نقاط موازنه در نظر میگیرم، اون نقاط رو با هم دیگه فیکس میکنم و اجازه میدم بقیه سجاف خودش روی تنه بخوابه. ببینید اولین نقطه موازنه‌ای که دارم خط شکسته که اینجا مشخصش کردم. اینجا خط شکست سجافه، اینجا هم خط شکست تنه است که اینها رو روی الگو گفتم علامت بزنید. خط شکست رو روی خط شکست میذارم و فیکسش میکنم. نقطه بعدی که فیکسش میکنم، ببینید الان اینجا رو یک مقدار اضافه تر زده. منظورم همین بود، نباید این رو اینجوری بیارم که این دوتا لب به لب هم دیگه بشن. نقاط موازنم رو فیکس میکنم و اجازه میدم بقیه قسمت ها خودش قرار بگیره. نقطه بعدی این قسمت تیزی دال یقه است، داخل دال یقه است. این قسمت رو سوزن میزنم، دقیقاً باید روی دال یقه در قسمت پشت قرار بگیره. به این صورت. ببینید الان جلوی یقه من. خب حالا این دوتا ضلع دال یقه، این گوشه دال یقه، موقعی که میخواین رد دال یقه رو روی لباستون بندازین، سعی کنین از یک خودکار حرارتی استفاده کنید یا یک صابونی که خیلی لبه تیزی داشته باشه. اگر که مثل این خطی که من کشیدم پهنا داشته باشه، چون دال یقه یک قسمت خیلی مهمیه و توی چشمه اگر پهن باشه ممکنه که نتونین دقیقاً رد دوختتون رو دقیق بندازین. خب حالا این گوشه رو، این زاویه باید اینجا از این سمت روی این زاویه که پشت قرار داره بیفته. این زاویه هم همینطور، این زاویه روی این زاویه. خب ببینید الان به چه صورت در اومد. این قسمت ها اضافه است. حالا ببینید من نمیام سعی کنم، الان این قسمت زیر رو ببینید، این قسمت فاصله داره، نمیام این رو به زور بکشم لب به لبش کنم. قشنگ این رو صاف میکنم به این صورت. ببینم این سجاف دقیقاً روی کدوم قسمت یقه من میخوابه. این زیری اگر اضافه است، این زیری رو باید آرایش کنم، نباید این رو به زور بکشم بره به سمت جلو. همین کار باعث میشه که این کشش، ببین الان چند میل زیری اضافه تره، همین کشش باعث میشه که جلوی لباس من و سجاف من ایستای خیلی بدی پیدا کنه. پس قشنگ این رو با دستم حالا فیکسش میکنم و بعد زیر چرخ میذارم.
خب حالا برای دوخت از این بالا میدوزم، میام به این قسمت دال یقه که رسیدم، از این سر دال ببینید ما اینجا یک سر دالمونه، اینجا هم یک سر دالمونه، به صورت یک خط صاف میدوزم. به این صورت تو رو خالی نمی کنم. پس از این بالا شروع میکنم به دوختن، میدوزم میام تا این پایین دوختش رو انجام میدم. برای دوخت همیشه باید سجاف به سمت بالا باشه، یعنی الان سجاف دست رو باشه و من سجاف رو ببینم. خب شروع میکنم به دوختن بدون اینکه کشش بدم. حواسمون باشه که سجاف و قسمت تنه در محل یقه توی اوریب پارچه قرار داره. اگر بکشمش یا اگر بد بدوزم باعث میشه که فرم یقه من به هم بخوره، چون توی قسمت اوریب قرار داره. دوتا تکه رو با دستم میگیرم، خیلی کم این دوتا رو میکشم. ببینید اینجوری انقدر، ببینید کشش رو میبینید، نمیکشم، خیلی کم با دستم این دوتا رو میگیرم. یک کشش نامحسوس، فقط در حد کنترل کردنش این دوتا رو با همدیگه میدوزم. به این سر دال که رسیدم نمیرم سمت داخل، همین رو مستقیم میام تا پایین میدوزم. خب به خط شکست که رسیدم سوزن رو توی چرخ نگه میدارم، پارچه رو میچرخونم و روی خط صافی که دارن اینجا یه خط صافه به صورت خط صاف تا پایین میدوزم. حالا این دوخت من احتیاج داره به دوخت نیش. توی یقه هایی که برگشت دارن از خط شکست به بالا قسمت سجاف دیده میشه. پس من زاپاس دوختم رو کامل میدم به سمت تنه. ببینید زاپاس دوخت رو میخوابونم سمت تنه، زاپاس دوخت رو میخوابونم به این سمت و یه دوخت نیش. الان اینجا تنه است، اینجا سجافه. یه دوخت نیش این سمت درز دوختم که میشه روی تنه میرم، ولی این دوخت باید 1 الی 2 میل، نهایتا 2 میل از این درز دوختم فاصله داشته باشه و مرتب هم با دستم چک میکنم که این زاپاس دوخت خوابیده باشه به سمت تنه. این دوخت در برگشت یقتون و دال یقتون تاثیر بسیار زیادی داره. تا پایین تا کجا؟ حالا ببینید اینجا خط شکست بود، 1 سانتیمتر بالاتر از خط شکست رو علامت میزنم. 1 سانتیمتر 2 سانتیمتر تا اینجا سوزن زدم، تا اینجا رو دوخت نیش میزنم. برای دوخت نیش با دستتون همونطور که اضافات رو هدایت میکنید به سمت تنه به این صورت بدونی که ببینید اینجوری خیلی کششه. ببینید وقتی کشش ایجاد میکنم اینجا لیویر میفته، نه، خیلی آروم، فقط در حدی که این درز رو باز کنید با دستتون دو طرف تنه و سجاف رو میکشید. دوخت نیش رو زدم. از روی کار ببینید ما حالا بعد این یقه رو اتو بزنیم. وقتی اتو بزنی این دوخت نیش کمک میکنه که این درز دوخت 1 میل به چرخه به سمت تنه و وقتی یقه برگشت ما از قسمت روی کار هیچ درز دوختی نمیبینیم. خب حالا قسمت دال رو هم میدوزیم، بعد میریم برای اتو کاریش. قسمت دال رو برای اینکه بدوزم اول باید این زاپاس دوخت رو یه مقدار سبک بکنم. اضافه دوختم رو سبک کردم و قسمت دال یقه رو در قسمت سجاف به دال یقه در قسمت تنه فیکس کردم که این دوتا دال ها دقیقا روی هم دیگه باشن. حالا این درز دوخت رو میدم به سمت تنه اصلی. من دوخت نیشم رو روی تنه اصلی زدم، پس این درز تمایل داره به سمت تنه اصلی. این رو قشنگ تا جایی که جا داره ببینید من وقتی که این درز رو میخوابونم به این صورت خوابیده میشه. این درز رو اینجا فیکس میکنم، سوزن میزنم. حالا دال یقم رو میدوزم از سمتی که سجاف به سمت خودم قرار داره. قشنگ دقت میکنم که قسمت زاپاس به سمت پشت خوابیده باشه. دال یقه رو میدوزم.
برای دوخت دال یقه بهتره که درجه دوختتون رو یه مقدار کم بکنین. من روی درجه 2 میذارم و این دال رو میدوزم. خب تا سر دال رو دوختم. حالا درجه دوختم رو کم میکنم، میذارم روی 1 یا 1.5. من روی 1 میذارم. سوزن توی پارچه قرار داره، میچرخونم، یه دونه تک بخیه میرم. این تک بخیه رو با توپی با کمک دستتون توپی رو بیارید بالا، یه دور سوزن رو فرو ببرید. یعنی یه دونه تک بخیه به صورت صاف داریم ما. حالا دوباره سوزن توی پارچه میچرخونم و ضلع دیگه دال رو میدوزم. این تک بخیه به اون برگشت زیبای دالتون کمک میکنه. شما اگر این تک بخیه رو نداشته باشین، موقعی که میخواین چرت بزنین دالتون رو، نخ از گوشه چرتتون بیرون میزنه و اصلا کارتون تمیز نمیشه. درجه دوختم رو به حالت قبل برمیگردونم و این دال رو میدوزم. ببینین این تک بخیه به این صورت در میاد. حالا داخل دال رو خالی میکنم. اینجا رو چرت میزنم تا بیخ دوختم. حالا خیلی راحت میتونم دال رو برگردونم. برش میگردونیم و میریم پای میز اتوشو میزنیم. نیشی که زدم کمک میکنه که این برگشت زاویه ها و نوک دالتون خیلی تمیز و قشنگ در بیاد. طبق این مرحله اگر بدوزین، دوخت خیلی یک پارچه و تمیزی دارید. اگر که میومدین همون ابتدای کار داخل دال رو خالی میکردین و میومدین به این صورتی که با دست نشون دادم دوخت میکردین، اصلا نمیتونستین این نوک دالتون رو خوب در بیارید. حالا برای اتو کاری باید جوری اتو بزنم که به اندازه 1 میل از سجافم به غلطه بیاد به سمت رو. این دوخت نیش خودش این کار رو انجام میده. یعنی اصلا نیازی نیست من بخوام کار اضافه انجام بدم. فقط همین که قشنگ موقع اتو کاری حواسم باشه با انگشتام تنظیم بکنم، این خودش دوخت نیش کمک میکنه که این لبه سجافتون 1 میل به غلطه بیاد به سمت روی کار. حالا باید برای درز وسط دقیقاً درز رو وسط بذارم. دقیقاً با انگشتام میتونید با کمک سوزن فیکسش کنید روی میز کارتون و اتو بزنید. این درز ببینید دقیقاً الان وسط قرار گرفته. این درز رو هم به همین ترتیب اتو میزنم که درز وسط قرار بگیره. سمت پایینم اتو میزنم جوری که دوباره قسمت زیری 1 سانت به غلطه بیاد، 1 میل به غلطه بیاد به سمت رو، تا همون جایی که خط که دوخت نیش زدم، یعنی تا 1 سانت بالاتر از خط شکستم. این سبک اتوکاری باعث میشه وقتی که من بعدن این یقه رو به سمت رو آوردم، از سمت رو شما هیچ درز دوختی رو نبینید. خب حالا میخوام این 2 تیکه سجاف رو به هم دیگه متصل کنم. ببینید ما از خط باسم به پایین اومدیم و این سجافمون رو به صورت یک سره طراحی کردیم. اگر سجافتون به صورت یک تکه است، این قسمت تا پایین به صورت یک تکه است، از خط شکست به پایین زاپاس دوخت رو 1 سانت پایین تر از خط شکست زاپاس دوخت رو بدید به سمت سجاف و یک دوخت نیش بزنید. اما اگر مثل من به این سبک دارین کار میکنین، کاری که باید میکنید اینه که بیاید و یه چرت این گوشه بزنید. اینجا یه زاویه داریم. این زاویه رو از این گوشه تا بیخ دوختمون باید یه چرت بزنیم که بتونیم این دوخت این قسمت رو انجام بدیم. ببینید این زاویه رو روی تنه اصلی، کاری به سجاف ندارم، ببینید الان تنه اصلی این سجافه، روی تنه اصلی این زاویه رو یه چرت میزنم تا بیخ دوختم. حالا این میچرخه میاد و اینجا قرار میگیره. ببینید به این صورت کنترل کردم که پهنای سجاف پایینم و پهنای سجاف بالام به یک اندازه باشن.
حالا میبرم زیر چرخ و این قسمت رو میدوزم. از سمتی میدوزم که این چرت رو به من باشه که بتونم کنترل بکنم، یعنی از این سمتی که چرت زدم رو به سمت خودم باشه. این رو میدوزم. یه دوخت ساده از این گوشه شروع میکنم دوختن، دقیقاً از اینجا شروع میکنم دوختن تا انتها. حالا این قسمتی که دوختم حتما باید به صورت یک درز باز اتو بشه. برای اینکه به صورت درز باز اتو کنم این قسمت رو ببینید، این گوشه رو میخوابونم، این اضافاتش رو قیچی میکنم به صورت مثلثی. حواسم هست که دوختم آسیب نبینه. حالا این رو باز میکنم، این درز رو، و به صورت یک درز باز اتو میزنم. درز باز رو اتو کردم. حالا سجاف رو برمیگردونم و اتو میزنم. موقعی که دارم سجاف رو برمیگردونم ببینید پایین سجاف من یک مقدار اینجا کم داره. این توی برش من حتما حالا جایی رو اشتباه برش زدم. این رو سعی نمی کنم بکشم پایین که سجافم رو کش بیارم. سجاف رو روی همون قسمتی که من اینجا خطی که اضافه کرده بودم اینجا به عنوان سجاف این رو برمیگردونم، قشنگ سر مسیر خودش برمیگردونم، خطکش میذارم، اتو میکنم. این خطکش فلزی رو میذارم این قسمت پایین و اتو میزنم. خب حالا این سمت داخلی سجاف رو تمیزدوزش رو انجام بدین، یا با سردوز یا با نوار اوریب که من اینجا این تکه رو به کمک نوار اوریب تمیزدوزش رو انجام دادم. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه. حالا باید یقه رو برگشتش رو برگردونم. این یقه باید برگرده بیاد به سمت رو. سرشانه‌ای که علامت زده بودم رو علامتش رو اینجا مشخص میکنم. ما این علامت رو داشتیم که گفتیم برگشت یقه از اینجا میشه. این علامت رو منتقل کردم روی پارچه. حالا از این علامت تا پایین رو قشنگ این دوتا لبر به هم دیگه فیکس میکنم. اینجا رو علامت میزنم. حالا یقه رو برمیگردونم به سمت رو بعد از اینکه تمیزدوزیشو انجام دادم. خب اینجا رو تا خط شکست ببینید تا زدم تا خط شکست. حالا از بالا یه بخار، یک کوچولوم فقط اتو رو میذارم برمیدارم در حد 1 ثانیه میذارم برمیدارم، چون نمیخوام روی این خط شکستم من خط اتو بندازم، چون اگر خط اتو بندازم باعث میشه که لغو بشه کار من. ببینید در نهایت باید یقه‌ای که آماده میکنید به این صورت بشه. من این سمت آماده کردم. ببینید یقه‌ای که آماده میکنید در نهایت باید به این صورت قسمت جلو آماده بشه. آستین ها رو که میخواید نصب کنید ببینید ما 3 تا تکه آستین داشتیم. این تکه بزرگتر، این دوتا هم تکه های کوچیکتر. من علامت زدم این قسمت برای جلوه، این تکه هم که علامت زدم باز برای جلو آستینه. قسمت رو به رو قرار میگیره. قسمت رو میارم این روی آستین، اینجا قسمت جلو بود، اینم روی آستین. 2 تا نقطه موازنه رو موقع الگو کشی مشخص کردم. این علامت روی این علامت باید قرار بگیره، فیکس میشه دور تا دورش، لبه هاش کامل فیکس میشه. اینجا هم که برای تکه پشت بود باز علامت زدم. یه نقطه موازنه اینجا داریم، یه نقطه موازنه اینجا داریم. نقاط موازنه رو روی همدیگه میذارین. حواستون باشه که تکه های جلو و پشت رو برعکس نصب نکنین که آستینتون تاب ورداره. این رو هم لبه ها رو فیکس میکنم، میدوزم، سردوزش رو انجام میدم. در نهایت نتیجه کار به این صورت میشه. درزا رو به یک سمت میخوابونم، من خوابوندم درزا به سمت پشت و پایین رو هم به اندازه زاپاس دوختی که داشتم اول سردوزش رو انجام دادم و به اندازه زاپاس دوختی که داشتم به سمت داخل تا زدم و اتو کردم. تمام این کارها رو انجام بدیم تا بریم برای نصب آستین. مرحله بعدی اتصال سرشانه های قسمت پشت و جلو به هم دیگه است. تکه جلو رو میذارم، سرشانه های قسمت پشت رو میارم، سرشانه رو به سرشانه متصل میکنم. برای فیکس کردن سرشانه ها به هم دیگه شما باید از این انتها سرشانه ها رو به هم دیگه فیکس کنین، چون ما دیگه توی
قسمت جلو زاپاس دوخت یقه نداریم ولی برای قسمت پشت داریم. خب در ادامه باید سجاف قسمت پشت رو هم بیارم بذارم و هر سه تکه رو با هم دیگه بدوزم. برای سجاف شما قسمت پایینیش رو حتما تمیزدوزیش رو اول انجام بدید یا با کمک سردوز یا نوار اوریب که من نوار اوریب دوختم. توی این تکنیکی که من نوار اوریب رو دوختم هیچ دوختی از روی کار مشخص نیست و فقط یک رد دوخت از پشت کار مشخصه که تکنیک این مدل دوخت نوار اوریب رو قبلا بهتون آموزش دادم. لینک آموزش بالای ویدیو نمایش داده میشه، توی توضیحات هم براتون میذارم لینک رو. حالا این قسمت رو شما میتونین اگر که براتون سخته اول سرشانه ها رو بدوزین. میام و به رو میکنم، یعنی سمت رو، بالا تنه رو به سمت خودم میذارم. حالا این سجاف رو به سمت تنه باشه، یعنی الان پشت سجاف به سمت من باشه و الان اینجا هم تکه بالا تنه جلوه. به این صورت میذارم و فیکسش میکنم. برای دوخت این مسیر رو میدوزم، میام تا اینجایی که سوزن زدم، اینجایی که قسمت سرشانه جلو تمام شده، دستم رو میذارم قشنگ این برآمدگی سرشانه جلو رو حس میکنم. اینجا تمام میشه، اینجا یه سوزن میزنم، مسیر گردن رو میدوزم، میام دوباره تا اینجایی که سرشانه قسمت جلو تمام میشه، چون ما سرشانه پشتمون و سجاف پشتمون به اندازه زاپاس دوخت اضافه تر داره. اینجا دستم رو میذارم، اینجایی که برآمدگی تمام میشه اینجا رو علامت میزنم و بعد میام این مسیر رو میدوزم. ببینید به این صورت. ببینید به این علامت که رسیدم سوزن رو نگه میدارم توی پارچه، پایه رو بلند میکنم، میچرخونم، مسیر دور گردن رو میدوزم. تمام مسیر رو سوزن‌های عمودی زدم که کش نیاد قسمت گردن سجافم. به این نقطه که رسیدم دوباره سوزن رو نگه میدارم. این نقطه‌ای که سرشانه قسمت جلو تمام شده، ما برآمدگیشو، انتهای برآمدگیشو با دست احساس میکنیم. و حالا این قسمت رو میدوزم. خب سرشانه رو که برگردونم، گوشه سرشانه و یقه باید به این صورت شده باشه، هیچ پله‌ای نداشته باشه. سرشانه رو سبک بکنید از قسمت داخل، هلال گردن رو سبک بکنید، چرت بزنید و یه اتروش بزنید و این قسمت سرشانه رو تمیزدوزیش رو با کمک سردوز انجام بدین. تمام این کارها رو که کردیم میریم برای اتصال آستین. توی این مرحله باید آستین رو وصل کنیم به تنه. قبل از اینکه آستین رو بدوزم باید این یقه رو فیکسش کنم به تنه، چون این یقه آزاده. الان من یقه رو فیکس کردم، اگر فیکس نمی‌کردم این قسمت یقه و قسمت سجافش از همدیگه جدا می‌شدن. حالا میتونید یا به کمک زانفیکس این قسمت رو باز کنید، زانفیکس بذارید و اتو بزنید و بچسبونید، ولی من خودم زانفیکس رو توصیه نمی کنم، چون هم خیلی وقتا رد زانفیکس میفته روی پارچه و همین که به مرور زمان به وسیله شستن باز میشه. بیایید از سمت داخل اول یقه رو به طور کامل، ببینید الان آستین ها هنوز دوخته نشده، یقه سبکه. شما میتونید به این صورت پهنش بکنید. صافش که کردین از داخل یقه رو بدین کنار، از قسمت داخل چند تا سوزن بزنید، این مسیر رو یه دوخت بزنید که این قسمت سجاف و قسمت تنه به هم دیگه فیکس بشن. خب حالا میخوام آستین رو وصل کنم. وصل آستین خیلی راحته. ما 3 تا نقطه موازنه داشتیم. اولین نقطه موازنمون سرشانه بود که مشخص کردیم. قسمت سرشانه الان روی آستین و روی تنه باید روبروی همدیگه قرار بگیرن. به این صورت سرشانه رو روی این خطی که داشتم تاج آستین فیکس میکنم. نقطه موازنه بعدی محل دوخت درز آستین و محلی بود که برشمون رو زده بودیم توی قسمت بالا تنه پشت. این رو هم فیکس میکنم. و نقطه موازنه سوم این سمت بود
باز ما اینجا یه دونه درز دوخت داشتیم در قسمت جلوی آستین. محل برشمون رو هم که علامت زده بودیم به عنوان نقطه موازنه، اون رو هم اینجا میذارم و فیکس میکنم. حالا دور تا دورش رو قشنگ فیکس میکنم. موقعی که میخوام فیکس بکنم نمیکشم، چون قسمت آستین و تنه هر دو توی اوریب قرار دارن، کش میاد. توی دست میگیرم، به همین فرم فیکسش میکنم، زیر چرخ میذارم و میدوزم. یه دوخت خیلی ساده. وقتی که دوختم رو انجام دادم، حالا میام و درز زیر دست آستین و درز پهلوی لباس رو یکسره میدوزم. ببینید من اگر این رو بدوزم، وقتی که دوخته شد درز رو روی درز میذارم. به این صورت اینجا دوخته شدهش رو دارم. به این صورت درز آستین رو در این قسمت و درز آستین رو روی همدیگه گذاشتم، زیر دست رو کامل دوختم و بعدش سردوزش رو انجام میدم و یه اتوکاری باید انجام بدم. نکته‌ای که داره این که همیشه در آستین‌های کیمونو در قسمت هلال زاپاس دوختتون رو زیاد نذارین. به اندازه نیم سانت هم باشه کافیه، چون اگر زاپاس دوخت زیاد باشه موقع برگشتش کارتون مشکل میشه. اضافات درز آستین و تنه رو به سمت آستین بدین، اتو بزنید. حالا این قسمت هلال رو میخوام اتو بزنم. اگر که خاطرتون باشه توی تونیک شومیزی گفتم که برای آستین های کیمونو یک کشکاری باید در قسمت زیر دست در قسمت هلال انجام بدیم. مجدد الان باز این کار رو براتون انجام میدم که متوجه بشین. ببینید من این قسمتی که هلال داره رو میکشم به این صورت، به صورتی که تقریبا یک خط صاف بشه و اتو میزنم. به این میگیم کشکاری. این قسمت های پایین که صاف کاری بهش ندارم. این قسمت های هلال رو ببینید اینجا لیویر افتاد. من همین لیویر رو میخوام. این لیویر باعث میشه که وقتی من کار رو برگردوندم اینجا زیر دستم رو راحت بتونم اتو کنم و هیچ کیستی نیفته. خب حالا دیگه زیر دست لباس رو اتو میکنم. پایین لباس رو اگر که نیاز داره به تمیزدوزی، حالا یا با نوار اوریب یا با حالا سردوز تمیزدوزیش رو انجام میده. حالا وقتشه که این قسمت سجاف رو بدوزم. بریم تکنیک دوخت سجاف پایین لباس رو هم بهتون آموزش بدم. بعد از تمیزدوزی پایین مانتو به اندازه زاپاس دوختی که گذاشتین به سمت داخل تا میکنین و اتو میزنین. خب اینجا من خط اتوها رو انداختم و ردش رو اینجا مشخص کردم. از این قسمت روی خط اتو سجاف رو برمیگردونم به سمت تنه به این صورت. حالا این رد اتو رو قشنگ با رد اتو در قسمت زیر فیکس میکنم. دقیقاً باید خطای اتو روی همدیگه فیکس بشن. حالا این لبه رو شروع میکنم به دوختن، لبه سجاف رو. خب لبه سجاف رو تا انتها نمیدوزم. پس ببینید الان سجاف برگشته اومده روی کار. حدوداً 1-2 سانتی متر از این گوشه لبه سجافم رو تا اینجا میدوزم. ببینید دارم دقیقاً میخوام روی همین خط اتویی که دارم و من اینجا پررنگش کردم رو دوخت بزنم. 2-3 سانت که دوختم. حالا دوختم رو دیگه صاف نمیام، دوختم رو میشکنم میام به سمت پایین. ببینید به این صورت. دوخت رو ببینید 2-3 سانت اولش رو صاف روی همون خط اتویی که افتاده بود رفتم، یعنی دقیقاً روی خط زاپاس دوختم. از اینجا شکوندم اومدم به این صورت تا پایین دوختم. چرا این کار رو کردم؟ وقتی که من این اضافات رو سبک کنم و کار رو برگردونم یک فضای پیلی مانندی اینجا ایجاد میشه. این فضای پیلی مانند نمیذاره وقتی که من لباس رو توی تن کردم، مخصوصا توی مانتوهایی که حالت جذب و اندامی دارن، نمیذاره وقتی لباس توی تن هست سجاف به سمت بالا کشیده بشه. همین پیلی 1-2 سانت اینجا از کشیدگی لباس شما به سمت بالا جلوگیری میکنه. اضافات داخلش رو سبک بکنید، یه اتوی خوب روش بزنید و تمیزدوزی سجاف پایین مانتوی شما به همین تمیزی و راحتی
به اتمام میرسه. حالا این قسمت رو شما میتونید پستوز کنید یا زانفیکس بچسبونید یا یک دوخت روش برید، ولی خب اگر دوست ندارین دوخت از رو مشخص باشه نوار زانفیکس بچسبونید و این قسمت رو فیکس کنید به بالا، دکمه و جا دکمهش رو هم نصب بکنید و دیگه این مانتو کارش تمام میشه. شما میتونید پایین سجاف مانتوها رو به روش‌های مختلفی اتصال بدین به لبه پایین لباستون. یکی از اون روش‌ها این روشی که من امروز انجام دادم، یکی دیگه از روش‌هاش روش فارسی بر کردنه که توی ویدیوی بالا به طور کامل روش فارسی بر کردن رو بهتون آموزش دادم. میتونین از اون تکنیک برای دوخت پایین سجاف مانتوتون استفاده کنید.